قدیمی‌ها میگفتن بخت اوله، یعنی اگر توی ازدواج اولت خوشبخت شدی که هیچی، اما با ازدواج دوم و سوم هم خوشبخت نخواهی شد. امروز قرار روایت یک عشق ممنوعه رو بشنوید که حاصلش چیزی جز طمع و خشونت نبود. گفتم که ببر سرشو ببر بذار این ور من ببینم که زنده نمیشه بیاد. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید اولین ویدیو رو از همین پایین لایک کنید و بعد تا آخرش با من باشید. بریم به تهران. 30 دی ماه سال 92 یک مرد جوان به کلانتری 130 نظام آباد مراجعه میکنه و گزارش مفقودی پدرش رو ثبت میکنه. به پلیس میگه پدر 55 سالم که اسمش مجیده 7 سال پیش با یک خانم جوان ازدواج میکنه و کلاً با ما قطع ارتباط میکنه. بعد از ازدواج پدرشون رابطهشون با پدر خیلی کمتر میشه و پدرشون دیگه باهاشون تماس نمیگرفته به خاطر اینکه همسر جدیدش خیلی از خانواده قبلی شوهرش خوشش نمیومده و دوست نداشته این مرد با بچه‌هاش همچنان در ارتباط باشه. همچنین به پلیس میگه به خونش سر زدیم تا حال پدرم رو بپرسیم چون ازش بیخبر بودیم، اما همسرش گفت از پدرم خبری نداره و اصلا نگران پدرم هم نبود. به دنبال شکایت این پسر پلیس پیگیر این پرونده شد و تمام بیمارستان‌های تهران رو چک کردن، اما ردی از مجید پیدا نکردن. رفتن سراغ سمیه، همسر جوان مجید، تا ازش بپرسن شوهرت توی این مدت کجا بوده و چجوریه که ازش بیخبری؟ بعد از مراجعه به خونه سمیه توی صحبت‌هاش به این اشاره میکنه که مجید قبل از اینکه با سمیه ازدواج کنه 2 تا همسر دیگه داشته و از هر کدوم از همسرهاش چندین بچه داشته و گاهی پیش می اومد که به خونه اونها میرفت برای اینکه به بچه‌هاش سر بزنه و شب رو اونجا میگذروند و به خونه خودش بر نمیگشت. به خاطر همین سمیه خیلی نگرانش نمیشد. اما صحبت‌های ضد و نقیض سمیه نتونست پلیس رو قانع کنه بابت این بیخبریش از مجید همسرش. این مسئله باعث شده بود که پلیس به سمیه 32 ساله بیشتر شک کنه و مطمئن شه که سمیه در مفقودی مجید نقش مهمی داشته. همچنین پلیس توی تحقیقاتش متوجه میشه بعد از ناپدید شدن مجید از حساب بانکیش 2 بار برداشت شده. یک بار مبلغ 17 میلیون و بار دوم مبلغ 125 میلیون. سمیه 32 ساله 7 سال پیش با مجید ازدواج کرده بود و از مجید یک پسر 3 ساله داشت. توی خانواده خودش 4 خواهر و 5 برادر داشت. طبق گفته‌های خودش توی خانواده بزرگ شده بود که بهش بهانه میدادن. اگر کار خوبی میکرد یا اگر کار بدی میکرد به هیچ عنوان تشویق نمیشد. اگر کارش بد بود تو سرش میزدن و اگر کارش خوب بود جوری رفتار میکردن که اون کار خوبش به چشم هیچ کس نیاد. اعضای خانواده‌اش هر جا میشستن از سمیه بدگویی میکردن. در واقع این افراد خانواده که میگم همه اعضای خانواده به غیر از مادرش بودن، چون مادرش علاقه قلبی خاصی به این دختر داشت و میشه گفت این دختر رو از بقیه بچه‌هاش بیشتر دوست داشت. و دقیقاً همین باعث شده بود که اطرافیان سمیه، خواهرها و برادراش و حتی پدرش بهش حسادت کنن به خاطر محبت بیش از حدی که مادر خانواده به سمیه میداد. سمیه چندین بار تصمیم گرفته بود اقدام به خودکشی کنه و اولین اقدام به خودکشیش توی سن 18 سالگی بود. تصمیم گرفت خودش رو توی چاه بندازه، اما خانواده متوجه میشن و نجاتش میدن. بار دوم تلاش میکنه با چاقو توی خونه خود زنی کنه، اما باز هم اطرافیانش مانع میشن و اقدام دومش هم ناموفق میمونه. اقدام سومش زمانی بود که توی خونه مجید به عنوان همسرش زندگی میکرد و به خاطر فشارهایی که روش بود تلاش کرده بود خودکشی کنه، اما این بار مجید مانع این خودکشی شده بود. و جالبه که هر بار توی دوران مجردیش اقدام به خودکشی میکرد اطرافیانش میومدن نجاتش میدادن و بعد تازه ماجرای اصلی شروع میشد. کتکش میزدن، بهش فحاشی میکردن، سرزنشش میکردن که چرا نمردی. به قدری از خانواده کتک خورده بود و زخم زبون شنیده بود که آرزو میکرد همون موقع مرده بود. برادرهاش مدام بهش میگفتن تو چرا نمیمیری؟ تو چرا اون موقع نمردی؟ خب دلیل اصلیش به خاطر اینکه اومدین نجاتش دادین.
توی همون دوران یکی از برادرهای سمیه تصادف میکنه و فوت میشه و جالبتر از همه اینه که پدر خانواده رو میکنه به سمت سمیه و بهش میگه تو باید جای پسر من میمردی نه اون. و هر بلایی سر خانواده یا اطرافیان میومد خانوادهش بهش میگفتن این بلا باید سر تو میومد و بارها از پدرش هم کتک خورده بود، اونم به واسطه چکش. کتک خوردن‌های سمیه از 14 سالگی شروع شده بود و اولین بار برادر بزرگترش اون رو به باد کتک گرفته بود، صرفاً به خاطر اینکه پسر با غیرتیه. خواهرش یعنی سمیه توی حیاط کنار حوض داشت پاهاش رو میشست و به خاطر اینکه پاهاش رو بشوره طبیعیه که شلوارش یا دامنش رو یه مقدار بالا بکشه تا بتونه راحت پاهاش رو بشوره. ولی برادرش توی همون لحظه سر میرسه و با دیدن این صحنه که خواهرش پاچه‌هاش رو زده بالا و داره پاهاش رو میشوره غیرتی میشه، چوب رو بر میداره و تا میخوره سمیه رو کتک میزنه و بهش میگه تو فکر آبروی ما نیستی. اگر در و همسایه این وضعیت تو رو ببینن نمیگن مردای این خونه بی غیرتن؟ برای همین سمیه از خانواده‌اش متنفر بود، البته به غیر از مادرش. هیچ احترامی برای سمیه قائل نبودن و متقابلا سمیه هم هیچ احترامی به این خانواده نمیذاشت. جالبه که اگر توی خانواده بحث یا دعوایی پیش می اومد و مقصر اصلی سمیه نبود، خانواده تلاششون رو میکردن تا مقصر اصلی رو سمیه جلوه بدن. در کل به هیچ عنوان پشت این دختر در نمی اومدن و حمایتش نمی کردن. بعد از ازدواجش با مجید هم مثل خانواده روی سمیه دست بلند می کرد و کتکش می زد و هر بار سمیه ازش می پرسید تو چرا این کارو با من می کنی؟ پس تو چه فرقی با خانواده من داری؟ بهش جواب می داد از خانوادت یاد گرفتم. تو تا کتک نخوری آدم نمیشی. متاسفانه این رفتار بد توی وجود سمیه هم جا افتاده بود و تمام حرصش از مجید و خانواده خودش رو سر بچه 3 سالش خالی می کرد و اون رو کتک می زد. مجید هر دو همسر قبلیش رو طلاق داده بود و علت این جدایی ها خیانت های مکرر مجید بود که رو می شد و اونها درخواست طلاق می دادن و بعد از یه مدت سازش کردن دوباره یک خیانت جدید و در نهایت به طلاق می رسیدن. وضعیت مالی خوبی داشت، شغلش عتیق فروشی بود، نه به صورت یک مغازه بلکه زیرخاکی پیدا می کرد و اون زیرخاکی ها رو توی دست می فروخت. مدام سمیه رو اذیت می کرد و طبق گفته های خود سمیه با رضایت قلبی زن مجید نشد و اون رو به زور به مجید دادن. خانواده سمیه ساکن اردبیل بودن، اما خواهر بزرگترش ازدواج کرده بود و الان ساکن تهران بود و شوهر خواهر سمیه یک روز توی بیمارستان با مجید روبرو میشه و سر صحبتشون باز میشه و مجید میگه من مجردم. شوهر خواهر سمیه هم بهش پیشنهاد میکنه من یک خواهر زن دارم، بیا اینو بگیر. جالبه که سمیه میگه بعد از اینکه اولین بار مجید رو دیدم به خانوادم گفتم این به من نمیخوره، سنش از من خیلی بیشتره. اما به پیشنهاد خواهرش خانواده تصمیم گرفته بودن که سمیه رو شوهر بدن، چون از دست سمیه راحت می شدن و از طرفی مجید مرد پولداری بود و به راحتی میتونستن توی خانواده سرشون رو بالا بگیرن و باهاش پوز بدن که ما یک داماد پولدار داریم. روز عقدشون سمیه مدام گریه میکرد و نارضایتیش رو ابراز میکرد، اما خواهرش پشت سرش وایساده بود و مدام بهش تنه میزد که بله رو بگو، چرا ساکتی؟ بگو بله. حتی عاقدی که داشت خطبه عقد رو جاری میکرد به خانواده این دختر میگه این دختر رضایت نداره، مدام داره گریه میکنه، اجازه ندیدین این وصلت سر بگیره. اما این خانواده زیر بار حرف هیچ کس نمیرفتن چون تصمیمشون رو گرفته بودن. بعد از ازدواج سمیه متوجه رفتارهای بد مجید میشه که دست به زن داره، از طرفی زن بازه، پول و خرجی هم که برای خونه نمیده. متاسفانه دیر بود چون نه توی خونه پدری جایی داشت نه جایی رو داشت که بخواد بهش پناه ببره. میترسید که ننگ طلاق روی پیشونیش بخوره. جدا از همه اینها مجید هم نمیخواست این زن رو طلاق بده به خاطر اینکه میترسید به گوش 2 زنهای سابقش و بچه‌هاش برسه که پدرشون توی این ازدواج هم ناموفق بوده و این زنش هم ازش جدا شده. پس قطعاً دوباره همه فکر میکنن که مجید خیانتکار بوده و این جدایی هم مثل جدایی‌های قبلش
به خاطر خیانت‌های مجید بوده. مجید با وجود اینکه زن سومش رو هم گرفته بود، اما همچنان روابط پنهانی دیگه‌ای هم داشت و زنش سمیه متوجه شده بود که مجید داره بهش خیانت میکنه و متاسفانه یک بار که سرزده وارد خونه میشه متوجه میشه شوهرش به خونه برگشته و با یک زن توی اتاق خوابشونه. متاسفانه تا اینجا به خاطر پسرش توی این زندگی مونده بود و سکوت کرده بود و سازش کرده بود، اما از اینجا به بعد صبرش لبریز شده و مدام داره به مجید اصرار میکنه که طلاقش بده. 6 ماه قبل مجید به همراه همسرش به یک املاکی مراجعه میکنن برای اینکه برای همسرش یک خونه بخره. با مردی آشنا میشن به اسم آیدین که اونجا به عنوان مشاور املاک کار میکرد و این 3 ماه این زوج مدام در رفت و آمد بودن تا آیدین بتونه براشون یک منزل جدید پیدا کنه. جاهای مختلفی رو گشتن، با هم وقت گذروندن، حتی بعد از بازدید خونه‌های مختلف با هم ناهار هم می‌خوردن 3 نفره و در نهایت براشون یک آپارتمان مناسب پیدا کرد. اما بعد از اون آیدین رابطش رو با مجید و سمیه قطع نکرد و گاهی باهاشون معاشرت میکرد. به خونهشون میرفت، با هم مسافرت میرفتن، تفریح میکردن. سمیه توی این رفت آمدها از آیدین خوشش اومده بود، اما چیزی بروز نمیداد. تا اینکه یک روز وقتی از بازار داشت برمیگشت به سمت خونه، آیدین از املاکی میاد بیرون، باهاش شروع میکنه به سلام علیک کردن و چند قدمی رو با هم قدم میزنن و آیدین سر صحبت رو باهاش باز میکنه و بهش میگه حقیقتاً من ازت خوشم میاد. اگر برات امکان داره و ناراحت نمیشی شمارمو بگیر. تو زن خوبی هستی. خیلی وقته که میخوام اینو بهت بگم. تو رو خدا از دستم ناراحت نشی. آیدین از حس درونی سمیه بیخبر بود، اما انگار قبلاً توی این رفت و آمدها این جرقه عشق بین این 2 نفر زده شده بود و هر دو بیخبر بودن. سمیه که فکرشو نمیکرد توی یک همچین شرایطی قرار بگیره از خداش بود. بهش میگه باشه شماره‌تو میگیرم، فقط من باید زود برگردم خونه. وقتی میرسه خونه سریع به آیدین مسیج میده و شروع میکنن با هم صحبت کردن و همونجا به آیدین اعتراف میکنه که من یک مدت طولانیه که به تو حس دارم. اوایل سمیه و آیدین با هم درد و دل میکردن. سمیه از اخلاقهای بد همسرش برای آیدین میگفت و از طرفی همه اون عشق و محبتی که باید از مجید میگرفت آیدین داشت براش تامین میکرد و هر دو احساس میکردن عاشق شدن. بیایید با آیدین بیشتر آشناتون کنم. آیدین 49 ساله الان به عنوان مشاور املاک توی یک املاکی مشغول به کاره، اما 10 سال پیش یک ازدواج ناموفق داشت و حاصل این ازدواج 3 دختره. انواع مواد مخدر رو توی زندگیش تجربه کرده، شغل‌های مختلفی رو هم تجربه کرده که یکی از مهمترین هاشون سلاخی دام و رانندگی کامیون توی جاده بوده. توی بچگی بدون پدر مادر بزرگ میشه و تا کلاس 4 بیشتر درس نمیخونه چون اذیت میشده. وقتی کانون گرم خانواده بچه‌های دیگر رو میدیده اذیت میشده که چرا من یک خانواده گرم ندارم، الان میخوام برم مدرسه، از کی پول بگیرم که توی مدرسه تغذیه بخرم. برای همین کلاس 4 رو که تموم میکنه درسش رو دیگه ادامه نمیده و وارد بازار کار میشه. به گفته خودش هیچ وقت توی زندگیش عشق رو تجربه نکرده و وقتی سمیه رو میبینه متوجه میشه تمام اون چیزهایی که توی این 49 سال توی زندگیش نداشته، مثل خلأ مادر، خلأ همسر یا عشق، همه اینها رو توی وجود سمیه پیدا کرده. همچنین به گفته خودش سمیه خیلی زلال و مهربون بوده و اگر محبتی میکرده کاملا دلی بوده. دنبال پول یا منفعت از آیدین نبوده. 6 ماه از رابطه این 2 نفر میگذره. همه چیز براشون عالی بوده و از رابطهشون راضی بودن. سمیه هم برای خروج از خونه هیچ مشکلی نداشت به خاطر اینکه شوهرش بهش اعتماد کامل داشت و سمیه هر بار آرایشگاه رفتن یا خونه همسایه رو بهانه میکرد و 2 ساعتی رو میپیچید تا بره آیدین رو ببینه. یه شب نزدیک ساعت 3 آیدین به سمیه
مسیج میده و بهش میگه من واقعا دیگه از این شرایط خسته شدم، تکلیفمون رو روشن کن، اگر قرار جداشی تصمیم بگیر رو انجامش بده. سمیه بهش میگه اگه یه چیزی بهت بگم گوش میکنی؟ آره، فقط این دوری تموم بشه، هر چی باشه قبول میکنم. روز بعدش سمیه با آیدین تماس میگیره و بهش میگه بیا بریم بیرون، باهات کار مهمی دارم. با هم میرن توی آب میوه فروشی که همیشه با هم قرار میذاشتن. مثل همیشه معجون سفارش میدن و دوباره سمیه میشینه به گله کردن از مجید که این مرد زنبازه، منو میزنه، پول نمیده، منو طلاق نمیده، منم نمیخوام با این مرد زندگی کنم، من میخوام با تو زندگی کنم. و آخر صحبتهاش به آیدین میگه ازت میخوام شوهرم رو بکشی. جالبه که آیدین نه تنها شوکه نمیشه بلکه استقبال میکنه و همون لحظه شروع میکنه به نقشه کشیدن. هیجان زده میشه. بهش میگه نگران نباش، هر کاری که بگی انجام میدم. یه رفیق دارم که میتونم ازش دارو بگیرم. مجید رو بیرون میبریم، دارو رو به خوردش میدیم و میکشیمش. قرار میذارن سمیه مجید رو گول بزنه و بهش بگه که توی آرایشگاه از چند تا خانوم شنیده که یک منطقه بکری هست که پر از دفینه و زیرخاکیه و ترغیبش کنه که ستایی با آیدین برن اون منطقه رو ببینن، بهش سر بزنن و دفینه ها رو پیدا کنن و بفروشن و تقسیم کنن. در واقع قرار بود مجید رو راضی کنه که به این بهانه به آیدین زنگ بزنه و آیدین هم باهاشون همراه شه. آیدین هم قرار بود یک بیابون خلوت رو پیدا کنه و لوکیشنش رو به سمیه اطلاع بده تا اگر مجید ازش پرسید اون منطقه که میگی کجاست، اون لوکیشن رو به مجید معرفی کنه. نقششون جواب میده و مجید طمع میکنه و گول سمیه رو میخوره. ستایی حرکت میکنن به سمت منطقه‌ای که قرار بوده ازش کلی دفینه و زیرخاکی پیدا کنن. سمیه با خودش چای برداشته بوده و دارو رو از آیدین میگیره و توی چای شوهرش حل میکنه و به خوردش میدن. 15 دقیقه بعد مجید حالش بد میشه. دلپیچه شدیدی میگیره، استفراغ میکنه و این دو نفر هول میکنن، مجبور میشن سوار ماشینش کنن و با خودشون ببرنش به بیمارستان. اما توی مسیر هرچی بهش اصرار میکنن که بذار بریم درمانگاه، بریم بیمارستان، حالت جالب نیست، مجید زیر بار نمیرفته و میگفته منو ببرید خونه، یه چای نبات بخورم حالم بهتر میشه. و دقیقا همین اتفاق هم میفته. به خونه میرسن، سمیه براش چای نبات درست میکنه و بهش میده و بعد از خوردن چای نبات 2 ساعت بعد حالش میزون میشه. 1 هفته از این اتفاق میگذره و این زوج بیخیال مجید نشده بودن، دنبال یک راه قطعی بودن که دیگه این بار 100% از دست مجید خلاص شن. این بار قرار بود آیدین ماشین دوستش رو قرض کنه، بیاد دنبال مجید و سمیه و با هم برن بیرون و شام بخورن. تا ساعت 12 شب شامشون طول میکشه و وقتی شامشون رو تموم میکنن آیدین به مجید میگه من یک منطقه خیلی خوبی رو این اطراف میشناسم که پر از دفین است. بد نیست تا اینجا که اومدیم بهش یه سر بزنیم. سمیه هم اصرار میکنه و حرف آیدین رو تایید میکنه و میگه مجید اون سری حالت بد شد، نتونستیم به چیزی برسیم، خب حداقل تا اینجا اومدیم یه بریم یه سر بزنیم، ضرری که نداره. به محل مورد نظر آیدین میرسن، از ماشین پیاده میشن، اما سمیه کنار ماشین میمونه. آیدین و مجید به راهشون ادامه میدن. خیلی فاصله نمیگیرن از ماشین اما میرن پشت یک تپه. به محض اینکه از دید سمیه خارج میشن صدای فریاد مجید به گوش سمیه میرسه. آیدین چاقویی که سالها پیش باهاش سلاخی میکرد رو از جیبش بیرون میاره و به سمت چپ گردن مجید فرو میکنه. مجید جا میخوره، ازش میپرسه چی کار داری میکنی؟ چرا منو زدی؟ آیدین بهش جواب میده تو مدام داری به همسرت خیانت میکنی. آدم کثیفی هستی و این سزای کسیه که داره خیانت میکنه. مجید التماس میکنه نجاتم بده. قول میدم بعد از این دستم به دست هیچ زن دیگه‌ای جز زن خودم نخوره.
اما فایده‌ای نداشت. وقتی میاد ضربه دوم رو به گردن مجید وارد کنه، دست چپش روی شونه مجید بوده و سر چاقو بدون اینکه متوجه بشه به دست خودش برخورد میکنه و زخم عمیقی رو ایجاد میکنه. قدری این زخم عمیق بوده که استخون دستش رو میتونستی به راحتی ببینی. زخم دستش به شدت خونریزی داشت، اما آیدین اصلا متوجه نشده بود که دست خودش رو بریده. سمیه به شدت استرس داشت. صداشون رو از دور میشنید اما نمیتونست اونا رو ببینه. فقط صدای فریادهای آیدین رو میشنید که مدام فریاد میزنه زانو بزن، مگه بهت نمیگم زانو بزن. سریع خودش رو به اون 2 نفر میرسونه و لحظه‌ای که بهشون میرسه با صحنه فوق‌العاده وحشتناکی روبرو میشه. خون از گردن مجید میپاشید بیرون و لباس هر دوتایشون غرق در خون بود. سمیه با استرس به آیدین میگه بسه، عذابش نده، زجر کشش نکن، خلاصش کن، سرشو ببر بذار اونور ببینم مرده. آیدین سر رو از بدن جدا میکنه، به سمیه نشون داد تا خیالش راحت شه. شوهری که سالها عذابش میداد و زجر میکشید از دستش الان دیگه واقعا مرده و دیگه نمیتونه باهاشون کاری داشته باشه. طبق گفته های سمیه اون لحظه بعد از دیدن سر همسرش تمام استرس و ناراحتی و فشارهای عصبی که تا اون لحظه روش بوده از بین میره و فروکش میکنه و به جاش خیلی خوشحال بوده، سر حال بوده و به تنها چیزی که فکر میکرده شروع زندگی جدیدش با آیدین بوده و به هیچ عنوان از مرگ مجید پشیمون نبوده. درگیری حدود 20 دقیقه زمان برده بود و جسد رو همونجا توی اون بیابون رها کردن و به سمت ماشین اومدن تا سوار شن و برگردن تهران. اما توی این حد فاصله تپه تا ماشین سمیه متوجه میشه دست آیدین خونریزی شدیدی داره و خود آیدین تا اون لحظه متوجه زخم دستش نشده بود. توی مسیر برگشت به خاطر خون زیادی که از دست داده بود، وقتی پشت فرمون بود کنترل ماشین از دستش خارج میشه و گلگیر ماشین با گاردریل جاده برخورد میکنه و تصادف بدی میکنن. آیدین احساس میکرد داره میمیره و به خاطر خون زیادی که از دست داده بود مدام پلکهاش بسته میشد و خوابالوده بود. اول قصد داشت به بیمارستان مراجعه کنه اما به خاطر لباسهای خونیش به این فکر میکنه که احتمال دستگیر شدنش 100%. پس بیخیال میشن و میرن خونه سمیه، لباسهاش رو اونجا عوض میکنن و بعد سمیه با یکی از دوستان خودش تماس میگیره، ازش کمک میخواد تا دوتایی با هم دیگه آیدین رو به بیمارستان منتقل کنن. وضعیت آیدین به شدت اورژانسی بوده و بعد از رسیدگی‌های پزشکی پزشک‌ها موفق میشن جونش رو نجات بدن و زخم دستش بخیه‌های زیادی میخوره. بعد از تحقیقات پلیس متوجه رابطه سمیه و آیدین میشن و دستور بازداشت این 2 نفر صادر میشه. سمیه و آیدین با مدارکی که پلیس ازشون داشت وقتی روبرو میشن ناچار میشن هر دو اعتراف کنن به قتل مجید. همچنین اعتراف میکنن که جسد رو در بیابونی در کیلومتر 55 جاده قدیم قم تهران رها کردن و تیم تحقیقات بعد از رسیدن به محل وقوع جرم هیچ جسدی پیدا نمی‌کنن جز چند تکه لباس خونی که مربوط به مجید می‌شده. پلیس 1% احتمال میده که مجید زنده باشه، اما 99% احتمال میدن که حیوانات وحشی توی بیابون جسد رو تکه تکه کردن و هیچ اثری از جسد مجید نذاشتن. سمیه به قدری آیدین رو دوست داره و اظهار میکنه که عاشقشه که به پلیس گفته من یک زمین دارم که 1 میلیارد فروش میره، من حاضرم اون زمین رو بفروشم تا آیدین رو از زندان بکشم بیرون، رضایت ولی دم رو بگیرم، ولی اگر بخواین 1% آیدین رو بکشین، قصاصش کنین، اعدامش کنین، منم خودمو میکشم. دادگاه برای هر دوشون حکم قصاص صادر کرد و هر دو از سال 92 توی زندان بودن و داشتن حبسشون رو میکشیدن، چون باید از نظر جنبه عمومی جرم حبسشون رو میکشیدن و بعد حکمشون اجرا میشد. اما اولیای دم بعد از 10 سال در ازای 700 میلیون تومان پول رضایت دادن که این زوج عاشق آزاد شن
و جالبه که بدونید آزاد شدن و الان با هم زندگی میکنن. پسر 3 ساله سمیه وقتی سمیه دستگیر شده بود به بهزیستی منتقل شده بود و خواهر برادرای ناتنیش توان اینکه بتونن اون بچه رو به سرپرستی بگیرن یا پیش خودشون نگهداری کنن رو نداشتن. در نهایت بعد از اینکه این بچه به بهزیستی منتقل شد هیچ خبر دیگه ای از این بچه نیست و سمیه بعد از اینکه آزاد شد و الان با آیدین زندگی میکنه هیچ تلاشی برای پس گرفتن پسرش نکرده و متاسفانه از عاقبت اون پسر بچه خبری نداریم. حقیقتا نمیدونم اسم این چیزی که براتون روایت کردم عشق بود یا شهوت، اما خب تعریف من به شخصه از عشق چیز دیگه ایه. قضاوت این که این رابطه واقعا یک عشق واقعی و پاک بود یا یک شهوت زودگذر کاملا با شما. ممنونم که تا اینجای ویدیو کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون در مورد این پرونده توی کامنت ها هستم و اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین لایک کنید یا اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو روشن کنید تا سری بعدی بازم ببینمتون و مرسی.